با سلام خدمت دوستان عزیز، امروز در مورد 20 حقیقت جالب درباره بیل گیتس، ثروتمندترین فرد جهان، با ما همراه باشید. بیل گیتس اولین نرم افزار کامپیوتر را در 13 سالگی برنامه‌نویسی کرد. گیتس بعد از تحصیل در مدرسه دولتی به یک مدرسه خصوصی در سیاتل رفت. در این مدرسه متوجه علاقهش به برنامه‌نویسی و کامپیوتر شد و دوست دیرینه‌اش پاول آلن که بعدها شریک شد را ملاقات کرد. همچنین اولین نرم افزار خود را در سن 13 سالگی برنامه‌نویسی نمود. این برنامه بر اساس زبان ساده کامپیوتر طراحی شده بود. نوعی بازی بود که در آن شخصیت‌ها علیه کامپیوتر بودند. گیتس نرم افزار برنامه کلاس‌های دبیرستانش رو طوری تغییر داد که همیشه در کلاس‌های مختلف باشه. مدرسه خصوصی دوم در سیستم برنامه‌ریزی کلاس‌ها از گیتس استفاده می‌کرد. گیتس و دوستش پاول از این فرصت پیش آمده و مهارت‌های کامپیوتری خود استفاده کردند و طوری برنامه‌ریزی کردند که در کلاس‌های مختلف قرار بگیرند. گیتس در گفتگو با BBC این خاطرات را بیان نمود. پاول هم به همراه من برنامه‌ریزی می‌کرد. متاسفانه او 2 سال از من بزرگتر بود و آن زمان به کالج می رفت و من از قرار گرفتن در کلاس دخترها لذت می بردم. جالبه بدونید که گیتس و آلن پیش از مایکروسافت تجارت کوچکی به راه انداخته بودند. گیتس و آلن از همان زمان به دوستان دیرینه هم تبدیل شدند. شاید دلیلش این بود که هر دو به کامپیوتر علاقه داشتند. هنگامی که در مدرسه تحصیل می کردند شرکت کوچکی را اندازی نمودند. آنا سیستمی طراحی نمودند که ترافیک وزارت راه واشنگتن را بررسی میکرد. اونا از این تجارت 20,000 دلار درآمد کسب کردند، اما پس از اینکه آلن برای کار در هانیول به بوستون رفت و گیتس هم به هاروارد رفت، این شراکت پایان یافت. اون نمره SIT بالایی داشت. شاید تعجب برانگیز باشه که این نابغه دنیای کامپیوتر در آزمون SIT نمره نزدیک نمره کامل دریافت نمود. او در آزمون ورودی کالج از 1600 نمره 1590 را دریافت کرده بود. گیتس در کالج در رشته حقوق تحصیل می‌کرد. در سال 1973 او تحصیلات مقدماتی را در دانشگاه هاروارد ادامه داد و تصمیم داشت جا پای پدر وکیلش بگذارد، اما در سال بعد نظرش عوض شد و به دروس ریاضی و علوم علاقه پیدا کرد. بنابراین 2 سال پس از تحصیل در هاروارد این رشته ها را رها کرد تا مایکروسافت رو راه اندازی کنه. جالبه بدونید که بیل گیتس 2 بار در حین رانندگی دستگیر شده. در سال 1975 و در سن 19 سالگی به دلیل سرعت زیاد با ماشین پورشه خود و نداشتن گواهی نامه دستگیر شد، اما از این تجربه درس نگرفته و 2 سال بعد نیز به دلیل ایجاد ترافیک و نداشتن گواهی نامه بازم دستگیر شد. همسرش ملیندا قبلا کارمندش بوده. ملیندا پس از فارغ التحصیلی از دانشگاه دوک در سال 1985 اولین شغل خودش رو در استارتاپ مایکروسافت تجربه کرده. ملیندا به اخبار CBS گفته که از کار کردن در این شرکت بسیار هیجان زده بودم و هر پیشنهاد کاری از این شرکت رو قبول می کردم. ملیندا پس از مدت کوتاهی عملکرد درخشانی نشان داد و مورد توجه رئیسش قرار گرفت. او زمانی جوانترین میلیاردر جهان بود. او اولین بار در سال 1987 و در سن 31 سالگی به ثروتی معادل 1 میلیارد دلار دست یافت و جوانترین میلیاردر تاریخ شد. در روز عروسیش تمام اتاقهای هتل را اجاره کرد. مراسم عروسیش در هتل لانا در هاوایی انجام گرفت و برای اینکه حریم خصوصیش حفظ شود تمام اتاقهای هتل را اجاره کرد. در آن زمان در سال 1994 او دومین فرد پولدار در آمریکا بود. طبق گفته‌ها برای اینکه خبرنگارها و پاپاراتزی‌ها از فضا دور نگه داشته شوند تمام هلیکوپترهای منطقه را استخدام کرده بود. و جالبه بدونید که بیل گیتس عادت داشت شماره کارت تمام کارمندای خودش رو حفظ کنه. گیتس با کار زدن کارمنداش راضی نمی‌شد و شماره کارت تمام کارمنداش رو حفظ می‌کرد تا مطمئن بشه تمام آنها در محل کار حاضر شدند.
خودش در این باره میگه که کارت تمام کارمندان رو حفظ کرده بودم، بنابراین میدونستم که در چه ساعتی به محل کار میآیند و چه ساعتی خارج میشوند. در نهایت زمانی که تعداد کارمندان بیشتر شد مجبور شدم این عادت رو ترک کنم، چون دیگه نمیتونستم اونا رو حفظ بکنم. بیل گیتس دفترچه نوشته های داوینچی رو به قیمت 30 میلیون دلار خریداری کرده بود. علاوه بر هواپیمای شخصیش، یکی از گرانترین دارایی های او مستند لستر که یک مجموعه از نوشته های لئوناردو داوینچی است رو که متعلق به قرن 16 میلادی بوده، در حراجی سال 1994 گیتس این نوشته ها رو به ارزش 30 میلیون دلار خریداری کرده و این نوشته ها رو به گرانترین کتاب جهان تبدیل کرده. بیل گیتس در سال 1995 ثروتمندترین فرد جهان شد. در جولای 1995 و در سن 39 سالگی گیتس با ثروتی معادل 12.9 میلیارد دلار به ثروتمندترین فرد جهان تبدیل شد. او چند بار این عنوان را از دست داده اما همیشه در بالای لیست قرار داشته. در سفر بروسل یک کیک به صورت او کوبیده شد. در سال 1998 و طی سفری به بروسل، گیتس به همراه بیش از 400 فریخته، تاجر و کارمند دولت رهسپار جلسه‌ای شده بودند. هنگام ورود به ساختمان، فردی به اونا شوخی میکنه و یک کیک رو به صورت اون میکوبه. اما بعد از آن از او عذرخواهی کرد و گیتس هم از دریافت غرامت خودداری کرد. جالبه بدونید که بیل و ملیندا گیتس بزرگترین مؤسسه خیریه جهان رو بنیانگذاری کردند. در سال 2000 اونا مؤسسه بیل و ملیندا گیتس رو راه اندازی کردند. با کمک سرمایه گذاران مهم، چهره‌های اجتماعی و هنرمندان معروفی چون وارن بوفی، هیلاری کلینتون، مادلن آلبرایت، جک نیکولاس و بیگ شان، این مؤسسه به بزرگترین مؤسسه خیریه خصوصی جهان تبدیل شد. در سال 2015 39.6 میلیارد دلار جمع‌آوری شده بود. آیا می‌دونستید که ملکه به او لقب شوالیه داده است؟ در سال 2005 بیل گیتس به دلیل فعالیت‌های خیریه و موفقیت‌هایش در عرصه تکنولوژی از ملکه انگلستان لقب شوالیه دریافت کرده. در طی این مراسم گیتس و همسرش ملیندا در قصر باکینگهام ملکه را ملاقات کرد. از آنجایی که شهروند بریتانیا نیست، نمی‌تونه لقب سر رو دریافت کنه. یکی دیگر از آرزوهای بیل گیتس این است که نمیرد. در سال 2013 و طی مصاحبه‌ای که مصاحبه کننده اجازه داشت هر سوالی رو بپرسه، در انتهای مصاحبه از گیتس پرسید آیا آرزویی مانده که نتوانی به آن دستیابی، و او پاسخ داد بله، فوت نکردن. قدرت ماورایی. در سال 2016 ملیندا و بیل گیتس قدرت‌های ماورایی که آرزو می‌کردند داشته باشند را به اشتراک گذاشتند. شاید آرزوی افراد معمولی در این باره سفر در زمان یا قابلیت غیب شدن باشد، اما آرزوی ملیندا و بیل این بود که وقت و انرژی بیشتری داشته باشند. جالبه بدونید که عدد مورد علاقه بیل و ملیندا 122 میلیون است. در طی نامه‌ای که برای کمک مالی وارن بوفی به خیریه شد، بیل و ملیندا پاسخ دادند که 122 میلیون عدد مورد علاقه آنهاست، زیرا تعداد زندگی کودکانی است که از سال 1990 نجات داده شدند. بنابراین از این تعداد مرگ و میر جلوگیری شده است. جالب بدونید که برای اینکه دیگران او را نشناسند، گاهی اوقات کلا سرش میذاره. گاهی اوقات برای اینکه جلب توجه نکند، مانند دوران دبیرستان بر سرش کلا میگذارد. در مصاحبه‌ای که با او انجام شد، از او پرسیده شد که آیا تغییر شکل می‌دهد؟ پاسخ او این بود که گاهی فقط کلاه می‌گذارد. او می‌گوید برای مثال زمانی که با پسرم به اردوی کالج می‌روم، دوست دارم که همه تمرکزم روی پسرم باشد و به من توجه نشود. بنابراین اگر کلاه بگذارم، کمتر مرا می‌شناسند. و جالبتر از همه اینه که بدونید بیل گیتس و ملیندا گیتس فقط 10 میلیون دلار برای هر کدام از فرزندانشان به ارث خواهند گذاشت. در سال 2017 درآمد خالص بیل گیتس 86.6 میلیارد دلار گزارش شد، اما آنها فقط 10 میلیون دلار برای هر یک از فرزندان خود به ارث خواهند گذاشت. شاید این رقم برای ما بسیار زیاد باشد، اما برای او مانند پول تو جیبی است. قسمت اعظم سرمایه آنها به خیریه های مختلف و خیریه خودشان واگذار خواهد شد.
دوستان عزیز، برای من که خیلی جالب بود. اگر نکته‌ای برای شما جالب بوده حتما برای ما کامنت بذارید و توی کامنت بهش اشاره کنید. عزیزان کانال افس تیوی، لایک و سابسکرایب فراموش نشه. انتقادات و پیشنهادات خودتون رو برای ما کامنت بذارید. در انتهای این ویدیو ویدیوهای قبلی ما رو مشاهده کنید. با تشکر از شما عزیزان، خدا نگهدار.